تو همینجا بمون، پیش مامان بمون. مامان شما چتون شده؟ همش پشت سر هم میگفتین که پسرم چرا نیومده، پسرمو بگو بیاد، نفیسو بگو بیاد. حالا که پسرتون اومده. کدوم پسرم؟ پسرای من که کنار منم. من فقط بابای حاله رو گفتم بیاد. این که همون دختره. چرا تا ما رو دیدی فرار کردی؟ وای نفیس، تو به اون دخترت در مورد این دختره چیزی نگفتی؟ عزیزم این خواهرته، خواهر بزرگترت. خواهر؟ خواهر ناتنی میدونی چیه؟ خواهر ناتنی؟ بابا ایشون چی میگن؟ برین همتون از اینجا برین. بذارین من حرف بزنم. بذارین با بابای حاله حرف بزنم. برین بیرون دیگه. همتون برین بیرون. رسول تو هم برو. منم برم مامان؟ آره برو، از اینجا برو. بریم. چی شده؟ من از کجا بدونم؟ هرچی شده بالاخره با خبر میشیم. تو اینو نشناختی. آخه چطور نباید میشناختمش؟ این دخترمه. اصلا بغلش کردی؟ دستتو روی سرش گذاشتی؟ چطوری بغلش میکردم مامان؟ این حتی لازم ندونست بهم سلام بده. وقتی ما رو دید یه جوری فرار کرده، انگار روح دیده. آخه چرا فرار کرد؟ اصلا فکر کردی که چرا فرار کرد؟ مامان من با 1000 امید سفر کردم و اومدم حالتون رو بپرسم، اما من میخواستم که حال اینو بهت بگم نفیس. بابای دختر نباید به هیچ کسی اعتماد کنه. به هیچ کسی. نه به خواهر و برادرش، نه حتی به مامانش. مامان بزرگ زیاد حرف نزنین، حالتون دوباره بد میشه. لطفاً حرف نزنین مامان بزرگ، حالتون بد میشه. حاله بابا مامانتون رو ببینین، داره گریه میکنه، حالش هم خوب نیست. مامان لطفاً یه حرفی بزنین. خیلی حس غرور میکردم. به همه دنیا میگفتم که من دختر نفیس رو بزرگ کردم، اما من نتونستم مراقبش باشم، نتونستم بزرگش کنم، نتونستم مراقبش باشم. مثل یه درخت خودش رشد کرد، بزرگ شد و قد کشید. همگی اینو به حال خودش گذاشتن. بهتر بود که من یه گربه رو بزرگ میکردم، یا من یا به گربه تهمت نمیزدن. نه به گربه تهمت نمیزدن. تو چی کار کردی؟ تو این بار چی کار کردی؟ نفیسی نه، این نه، بلکه تو ظلم کردی نفیس. حاله عزیز دلم، من که همه چی رو بهت گفتم. خودت میدونی که مجبورم برم. نه خیلی بابا. حاله عزیزم، مطمئنم اینجا همه خیلی دوستت دارن. من به خاطر خوبی خودته که تو رو اینجا میذارم. اصلا خسته شدی میخوای ولم کنی؟ نه دختر قشنگم، چرا این حرفو میزنی؟ ببین، عموی بزرگت هست، عموی کوچیکت هست، زن عموات هستن، مامان بزرگت هست. اینجا خیلی بهت خوش میگذره. نه
نه بابا، نه. مامان این همه چیزی تعریف کردین اما نگفتین چی شده. تو هنوزم نفهمیدی نفیس؟ تو هنوزم نفهمیدی که چه اتفاقی افتاده؟ اگه شما واضح بگین اون وقت میتونم بفهمم چی شده. بعد میتونم یقشونو بگیرم و بگم چرا با دخترم این کارو کردین. تو میخوای یقه کیو بگیری؟ تو حق حساب پس گرفتن از هیچ کیو نداری نفیس. هر اتفاقی که برای دخترت افتاده مقصرش فقط تویی. فقط تویی. فقط تو مقصر. تو مامان بزرگ آروم باشی. به هیچی نشده. این هیچ تقصیری نداره. مواظب این باش. مواظب باش. خیلی مراقب حاله من باش نفیس. مامان بزرگ. مامان هیچی نشده مامان بزرگ. مامان بزرگ چشمتو باز کن. رسول. مامان بزرگ. چی شده؟ بیاین اینجا مامانو ببین. مامان چه شده؟ مامان بزرگ. مامان بزرگ تو چرا رفتی؟ شما نمیتونین منو ول کنین و برین. مامان بزرگ من بعد شما کاملا تنها میشم. من به جز شما هیچکیو ندارم. شما نمیتونین برین. مامان بزرگ من کاملا تنها میشم. مامان بزرگی شما اصلا به من فکر نکردین. شما چرا رفتین مامان بزرگ؟ من بعد شما چی میشم؟ کجا داری میری؟ وقت اذان شده دیگه، باید جنازه رو بلند کنیم. بریم داخل. بریم. وقتش رسیده. صبور باش نمیذارم مامان دخترم. بزرگو ببرین. نمیذارم ببرین. شهناز مراقب این باش. بریم پسرا. نه کلمه شهادت.
هیچ وجه. حمزه لطفاً، الان زمان مناسبی نیست. من نمیتونم سایت رو روی زنای خانوادم ببینم هرگز، حتی اگه یه لحظه اتفاق بیفته. دوباره ما رو خط بکش. نه الان چی شده؟ الان وایستا، بیا اینجا. تو از این خونه برو بیرون. از این به بعد توی این خونه که هیچ، حتی توی کوچه هم تو رو نبینم. فهمیدی؟ زنداداش تو چت شده؟ دیوونه شدی؟ نمیدونی اون کیه؟ خرمه، دوماد آینده ایناست. خیلی وقت این رفتار رو دارن. گاهی این زنتون، گاهی هم پسرتون. امروز اون روی خرم چاقو کشیده. چاقو؟ کی چاقو کشیده؟ کی این کارو کردی؟ من چرا نفهمیدم؟ اما آره، مردایی با غیرت همین کارو میکنن. شاهناز مامان لطفاً برای امروز نه. تو چی فکر کردی با مانع شدن تو من سکوت میکنم؟ نه خیر حمزه، نه خیر. خب بگو، تو میگی یا من بگم؟ لطفاً این کارا رو نکنین، این به صلاح هممونه. لطفاً مامان لطفاً، من نمیخوام بیشتر از این همه زندگی ما روی دایره بریزم. و مون مسئله تو هیچ وقت با این خونه ارتباطی نداشتی و نخواهی داشت. از این خونه برو بیرون، زود باش. حمزه، این چه طرز حرف زدنه؟ قبلا کم بی‌حرمتی نکردی. سمین لطفاً ساکت باش. تو با خورم هیچ ارتباطی نداری، فقط بهم اعتماد کن. تو چرا هنوز اینجا وایسادی؟ برو تو اتاقت. نه خیر، به هیچ وجه. این از جاش تکون نمیخوره. اگه بره پس لطفاً. حال روزشو نمیبینین؟ این خودش مقصر این حال روزشه. حمزه، اینجا چه خبره؟ حال چه ربطی به این پسر داره؟ هیچ ربطی نداره بابا جون. تو چرا هنوز وایسادی؟ از این خونه گم شو بیرون. تو کی هستی که از این خونه بندازیش بیرون؟ زنمو لطفاً بهم اعتماد کنید. این لیاقت سمین که هیچی، حتی لیاقت سایش هم نداره. شما لطفاً بهش بگید از این خونه بره بیرون. بس کنید. بس کنید. به من رحم کن. هر زهری که درونت هست و بیرون بریز. قلب من بیشتر از این دیگه نمیتونه تحمل کنه. حمزه، محض رضای خدا یکی هم به من توضیح بده اینجا چه خبره؟ این چه مشکلیه که بین شما نمیتونه حل بشه؟ و این مشکل به حال چه ربطی داره؟ بابا ببینین حاله داره گریه میکنه. یالا بگو. گناهی که جلوی عمه قبول کرده بودی، آفرین بگو. الان همه مشکلات حل میشه. فقط دهن این دخترت کافیه باز بشه. یه بار دیگه میپرسم، این مشکل چه ربطی به دختر من حاله داره؟ مامان شما چرا نمیفهمین؟ این بی‌آبرویی منه. حقارت تو اینه که با زنی مثل این زندگی میکنی. چه جور زنی؟ زن بدکاره. زن داداش. وای خدا، ما چرا وایسادیم این مزخرفاتو میشنویم؟ این مشکل بین زنم و عروسشه، خودشون حلش کنن. مامان بابا بریم. خورم زود باش بریم. راستش خورم پسر خاله شفقه. ما همونجا با هم آشنا شدیم. حاله اونا حرفای گذشته بودن. من همه چی رو فراموش کردم وقتی وارد زندگی سمین شدم. سمین